апрел است و شما اخبار آزادی را تماشا دارید. من شالوی گلخوجه برنامه امروز را به شما تقدیم میکنم. نخست به سرخط موضوع روز توجه نمایید. ماه رمضان فرصتی درآمدی بیشتر. نرخ گوشت در بازارهای دوشنبه بالا رفت. خریداران ناراضی‌اند. تاجران میگن چاره ندارند. بمی یک گوده مقصد 4-5 خریدار است. مقصد عموما خودش گل کمچین شدگی گوسفند بزم کمچین شدگی از سبب همین کمتر نرخ خسته است. اول اجازه بعد ساختمان. مقامات توجیک طلب دارند که هنگام بنیاد منزل از گل یا خشت لویی استفاده نشود. تولد پیش از مهلت بعد به دنیا آمدن سگانیک در شهر کولوب مادر نوزادان از صحت آنها خواطر است. در دینامیکا حالت آنها خیلی خوب شدن گرفتن. آنها با اکسیژن محتاج نداشتند. مستقلانه میمکیدند، نفس میکشیدند. یک oilai توجیک میگوید در روستای استرداد از پولشا قرار گرفته است. نورالله صابیرов یک عضو 43 ساله حزب نهضت اسلامی تاجیکستان 3 سال از تلاش دارد حق پناهندگی در خاک این کشور اروپایی را به دست آورد. اما بعد کوشش‌های زیاد و یک پاسخ ردی حکومت پولشا صابیرов در آستانه قراری دوم مقامات قرار گرفته است. این پدر 4 فرزند از آن نگران است که آنها را به تاجیکستان استرداد میکنند. صابیرov میگوید بعد آنکه حزب نهضت اسلامی در سال 2015 در تاجیکستان ممنوع شد او را 2 دفعه برده شکنجه کردند. حالا او باور دارد که تنها همین عضویت در حزب کافی است که در تاجیکستان زندانی و شکنجه شود. هنوز تا فرا رسیدن ماه رمضان تقریبا 1 هفته مانده است، اما ساکنان دوشنبه الکای از بالا رفتن نرخ گوشت در بازارها شکایت میکنند. هرچند تاجران میگویند برای گران کردن نرخ دلیل دارند، ولی خریداران بر اینند که چنین تصمیم به خاطر گرفتن درآمد بیشتر است. زیرا اکثرا خانواده ها کوشش میکنند در ماه رمضان حتما از خوراک‌های سرغذا و گوشت استفاده نمایند. زرانگیز نوروشو و شهلای عبدالله در این باره گزارش میدهند. این نقطه معروفترین راسته گوشت فروشی در شهر دوشنبه است. قبلا اینجا 22 دکان فعال بود. به دلیل کمچین شدن چوروا و گرانی نرخ آن اکثر تاجران دری دکانشان را بستند. سال 12 ما همینجا با این چند سبحان محمد قولوف قبلا در یک روز تا 3 چوروا را ضبط میکرد. حالا فقط 1 چوروا ضبط کرده به فروش میگذارد. پول یک بانچه ببردی مول بگیری تا از کجا باز میبری 1 تا گاو بازار میتیار. نرخ 1 کیلو گوشت در این راسته و بازارهای دیگر شهر در 3 روز اخیر از 40 تا به 43-45 سومانی رسید. یعنی این خنجوله 200 سال میشد صبح. یک روز با یک گاو 8 کیلو 7 کیلو باید خورد که فرق بشود. سبب دیگری بالوروی نرخ گوشت به گفته تاجران به دیگر کشور انتقال شدن چوروا بوده است. واگذار آمد که مقصد اکثر رما ازبکستان از طرف دولت همسایه گرفته برده است خریده. انا کوز بمی یک گوده مقصد 4-5 خریدار است. مقصد عموما خودش گل کمچین شدگی گوسفند بزم کمچین شدگی از سبب همین کمتر نرخ خسته است. بالوروی قیمت گوشت در راستای ماه رمضان اکثر ساکنان کشور را ناراحت و نگران کرده است. ساکنان به دلیل‌های پیش آورده تاجران باور ندارند. هر سال وضع همین است. همه این را خوب می‌دانند که با نزدیک شدن عید و رمضان گوشت کمچین و یک باره قیمت می شود. آنها از فرصت استفاده می‌برند. همه ساله در آستانه رمضان نرخ محصولات غذایی بالا می رود و تغییر یافتن نرخ در راستای این ماه بیش از 10 سال باز عنعنه شده است. صاحبکاران ما امروز از این مزایای چیکار میکنن؟ به طور خودسامانه استفاده میبرند برای منفعت شخصی خود. شهرداری دستور داده است تا در 3 روز دیگر سبب‌های اصلی بالوروی نرخ‌ها آموخته و چاره‌اندیشی شود. ما در 3 مای کوشش به خرج داریم که یارمارکه فروش محصولات کشاورزی رو پیشکشی مردم نماییم. در گذشته هم مسئولین بازارها و شهرداری برای در یک سطح نگاه داشتن نرخ تلاش کرده بودند، ولی به قول ساکنان و تحلیلگران این اقدام‌ها چندان مؤثر نبودند. فعلا 1 کیلو شکر در بازارهای شهر به 7 سومانی و 1 لیتر روغن 14 سومانی ارزش دارد. نرخ یک خلطه ارد که یک ماه پیش تا 160 سومانی بود حالا به 180-185 سومانی برابر شده است. اکثریت تخمین میزنند که این نرخ هم نهایی نبوده. تا فرارسی ماه رمضان احتمال ارزش محصولات نیازی اول باز هم بالا رود.
از بازارهای دوشنبه میرویم به خوجند، دقیق‌ترش به بازار معروف پنجشنبه. روز گذشته کاربران آزادی ویدیو در اختیار ما نواری را گذاشتند که در آن دیده می شود که چگونه از رسته های بازار قلف نیها را برمیچینند و به ماشین خالی می کنند. طوری به رادیو آزادی مسئولان گفتند جمع‌آوری و محو قلف نیها در پی شکایت خریداران از صفت بد آن صورت گرفته بود و امروز میوه تر و تازه زیاد است. قلف نی از ولایت ختلان به شمال کشور آورده می شود. به گفته تاجران و شاهدان عینی دیروز تقریبا 3 تن قلف نی از فروش گرفته شد. سبب محو قلف نی در روز دوشنبه را امروز معصوم محمد رجب از تاجران بازار سوال کرد. Aha. Sıfır bayram şurada. Tasir nakal kima nasıl? 7 somona. برای عقبه از جنوب اینجا آوردن تیمان نه چخل آورده سپرینتر آورده داره نمانده در عقبه. خبرنگاری رادیو آزادی با استفاده از فرصت نرخ و نوای سبزیجات و میوه‌جات را در بازار پنجشنبه آموخت. امروز نرخ 1 کیلو قلف نی از 5 تا 7 سومانی است. برای خریداران 1 کیلو گیلاس باشد با قیمت 30 سومانی پیشنهاد می شود. نرخ 1 کیلو بودرینگ از 5 تا 6 سومانی و از پامیدور باشد 14 سومانی را تشکیل می دهد. روز 29 اپریل برای اولین بار در 5 سال گذشته رهبر گروه دهشت‌افکن دولت اسلامی و یا داعش در یک نوار ویدیویی ظهور نمود. در نوار ابوبکر البغدادی از حمله های اخیر به 3 کلیسا در شریلانکا ستایش کرده و گفته است این حمله ها انتقام درگیری های بغض سوریه می باشد. امریکا برای معلوماتی که باعث پیدا کردن ابوبکر البغدادی شود 25 میلیون دلار جایزه تعیین کرده است. کشورهای مختلف و نهادهای بین‌المللی گروه دولت اسلامی را در فهرست سازمان‌های تروریستی قرار دادند. ایالات متحده گفته است نیروهای ائتلاف بین‌المللی بر رهبری امریکا به جنگ خود با نیروهای این گروه در سراسر جهان ادامه می‌دهد تا مطمئن شود این تروریست‌ها به طور کامل شکست خوردند و باقی مانده رهبران آنها به پنجه عدالت سپرده شوند. رو می‌رویم به موضوعهای دیگر. دبیر کلی سازمان ملل متحد در صحبت با رهبری چین به موضوع رعایت حقوق بشر داخل نموده است. ملاقات دوجانبه در شرایط برگزار شد که در این اواخر نگرانی‌ها در رابطه با وضع شینجان زیاد به گوش می‌رسد. از جمله سازمان‌های حامی حقوق می‌گویند در اردوگاه‌های بازتربیه آدمان را اجباراً نگاه می‌دارند و نسبت آنها مناسبت بی‌رحمانه می‌کنند. خادمان دفتر مطبوعاتی سازمان ملل متحد میگویند که دبیر کلی سازمان آنتونیو گوترش هنگام زیارت از چین با رهبر این کشور سی جین پین واخورده مسئله احترام گذاری به حقوق بشر را مطرح کرده است. به قول آنها گوترش به پرزیدنت چین تاکید کرد که صرف نظر از مبارزه با اکستریمیسم و تروریسم حقوق انسان باید احترام شود. گوترش روز 26 اپریل در پایتخت چین در حاشیه فروم یک کمربند یک راه با سی جین پین دیدار و گفتگو داشت. اظهارات سازمان ملل متحد بعد از آن نشر شد که رئیس سازمان حامی حقوق بشر هیومن رایتس واچ کنت راد در صحیفه های روزنامه واشنگتن پست خاموشی گوترش در مسئله حقوق بشر را تنقید کرد. چین برای نگهداری تخمینا 1 میلیون مسلمان و نمایندگان اقلیت اویغور در اردوگاه‌های به اصطلاح تعلیمی دوباره تنقید شده است. حامیان حقوق این اردوگاه‌ها را بازداشتگاه می‌نامند. بینندگان عزیز یادآور می‌شوم رقم مخصوص ما در وایبر و واتساپ همانا در خدمت شماست. اگر می‌خواهید خبر و عکس و نوار شما در برنامه خبری رادیو آزادی نشر شود پس با ما تماس بگیرید. شماره تلفن ما +420 724 056 681 است. در صورت دریافت خبر عکس و یا ویدیو ما با شما تماس می‌گیریم و جزئیات را می‌پرسیم. مقامات تاجیکستان از ساکنان طلب میکنند که منزل زیست خود را از گل یا خشت خام و یا لای بنیاد نکنند. ساکنان میگویند برای ساختن خانه از خشت پخته سرمایه کافی ندارند. نرخ خشت پخته در تاجیکستان به مراتب از نرخ خشت خام و یا دیوارهای لای ارزان تر است. همکارم عبدالله شروف با آموزش این موضوع مشغول بود. حالا با ما در استودیو است و آماده صحبت. سلام عبدالله. خب نخست بگو چرا مقامات چنین طلب را پیش گذاشتند؟ سلام شهلا. مقامات میگویند خشت و دیوارهای گیلی با طلبات بیخطری ضد زلزله و سیل و یخ جوابگو نیستند.
عزیزبک نیاززاده سردار ریاست علم و تنظیم معیارهای بناکاری کمیته ساختمان و معماری گفت خشت لایی همچون مصالح ساختمانی رسما اعتراف نشده است و هنگام دادن اجازه ساختمان معماران این نمودی مصالح را توصیه نمی‌دهند. اما با گفته او در بعضی محل‌ها آدمان خودسرانه با استفاده از لای دیوار می‌کنند که به طلبات بی‌خطری از قبیل زلزله و سیلخیزی جوابگو نیست. سیلخیزی‌های ماه روان نیز در چند گوشه تاجیکستان از جمله شهر دوشنبه نشان داد که دیوارهای لایه‌ای بر اثر اندک بلند شدن آب می‌تواند آب شوند و خانه به پورگی فرو رود. در نتیجه خرج برقرار کردن چنین خانه‌های از آفت ضرر دیده باز بر دوش دولت و جامعه می‌افتد. ظاهراً ویران شدن خانه‌ها یک انگیزه شد و مقامات هم اکنون طلب دارند از مردم که از خشت پخته خانه بنیاد کنند تا خانه ها از آفت ها حدالامکان امین ماند. افهمو است عبدالله، اکنون مقامات ساختمان هر یک خانه نو را نظارت میکنند و یا اجرای این طلب چگونه صورت میگیرد؟ اکنون در تاجیکستان نفرانی که صاحب پارچه زمین شدند پیش از آغاز ساختمان بنا باید اجازه سرمعمار مقامات محل زیستی خود را بگیرند. مقامات میگویند معمار زمان به آغاز کارهای ساختمانی اجازت میدهد که شهروند لایحه تصدیق شده خانه آیندهش را با همه مصالح ساختمان و همچنین معیارهای بی‌خطری با او پیشنهاد کند. تنها در همین صورت معمار اجازه آغاز ساختمان را به ساکنان میتواند بدهد. اما ساکنان میگویند نرخ خشت پخته که مقامات طلب دارند خیلی گران است و آنها امکان ساختمان بنا با آن را ندارند. عین زمان یک دانه خشت پخته در اطراف شهر دوشنبه که اکثرا به صاحبکاران چینی تعلق دارد از 50 تا 75 درم فروخته می شود. با وجودی به حیث مصالح ساختمانی رسما اعتراف نشدن خشت لایی در گوشه های کشور آن همچون محصولات ساختمانی به فروش گذاشته می شود و نرخش به مراتب از خشت پخته ارزانتر همگی 18-20 درم است. تشکر عبدالله. ضمناً در گذشته مقامات و سازمان های امدادی در ولایت مختار کوهستانی بدخشان و شهر کولاب هنگام آمدن سیل و ویران شدن دهها خانه مردم از حساب پولهای بودجه و جلب صاحبکاران به ساکنان خانه ساخته بودند. در شهر کولاب یک خانواده جوان صاحب سگونیک شد. 2 دختر و 1 پسر از مادر 26 ساله قبل از مهلت به دنیا آمدند. با این وجود نوزادان را همگی 1 هفته در زایشگاه نگاه داشته و به خانه رخصت نمودند، در حالی که این سگونیک نیاز به پرستاری پزشکان دارند. گزارشی بعدی ما در همین باره نقل میکند. این سگانیک 2 پسر و 1 دختر 16 روز قبل به دنیا آمدند و هر روز والدین تلاش است برای زنده ماندن آنها. بازار به همین یاردم خدمات که چقدر که مادرش میفهمه میدونم قدر ما دستگیری میکنیم خیلی نفس تنگی قینی میشود. گپ سر این است که سگانیک نارسیدن 7 ماه به دنیا آمدند. والدین میگویند به نظارت پیوسته طبیبان نیاز دارند. دکتر آمد دیدکش 1 هفته که دیگه او دکتر نیومده که میگه چی ما نیستین ای کوچسکای ما نیسته ما را دیگه نگین ما نمیریم ادی تیبی اولوی ده پدیاتر ندارن دکتری کودکان ندارن. این طفل‌ها را بعد 6 روز نگهبانی از تولدخانه رقم 2 شهر کولاب جواب دادند. به قول مسئولین این تولدخانه به جان آنها خطری تهدید نمی کرد. روز در دینامیکا حالت آنها خیلی خوب شدن گرفتن. آنها با اکسیژن محتاج نداشتند. مستقلانه میمکیدند، نفس میکشیدند، میمکیدند. والدین میگویند تا امروز چند بار است نفس کودکان میگیرد. شیره با پریس قطعی میکشیم میتیم با بوتلکه مکیدن انیولی یود نگرفتن. طبیبان میگویند شرایط خانه برای نگاه و بین کودکان نارسید موافق نیست و با چنین وضعی که این سگانیک ها دارند باید در بیمارستان باشند. در تولدخانه شهر کولاب به رادیو آزادی گفتند با والدین این سگانیک ها رابطه دارند و از وضع آنها با خبرند. با این مطلب برنامه امروز را انجام میدیم. شما تا نشر نوبتی برنامه خبری امکان دارید فردا صبح بر وقت نوید بامدادی رو تماشا کنید. در این برابر آزادی ویدیو کانال ما در یوتیوب نوار گزارش‌های جالب رو پیشنهاد شما میکند. وبسایت رادیو آزادی www.azadi.org نیز در خدمت شما است. تا فردا خدا نگهدار هر یک شما باشد.